کنم چیز دیگر پلی کنیم. نخست موضوعی که میخوام از شما بپرسم درباره گفتگوهای نمایندگان طالبان و آمریکا در قطر است. نظرتان در مورد این مذاکرات چیست؟ در صورت توافق در آینده نزدیک چه تأثیر بر بارانهای کنون افغانستان خواهد داشت؟ خب پروسه صلح یک اولویت اصلی حکومت افغانستان است. در دیدار اخیری که رئیس جمهور افغانستان با رئیس جمهور ترامپ داشت سر نقشه راه صلح صحبت شد. تأکید بیشتر آقای ترامپ و ما است که این پروسه باید مشترکن اما هنگ و با هم پیش ببریم تا نتایج خوب را به دست بیاریم. و چند هدف را که برای این پروسه و برای آغاز این پروسه تعقیب میکنیم ایست که طالبا از خشونت دست بکشن، آتش بس برقرار شود و ما بریم شاهد یک صلح دائمی باشیم، صلح دوامدار و پایدار باشیم. نشستی بین الافغانی که قرار است با شرکت نمایندگان افغانستان در پکن پایتخت چین برگزار شود، آیا تاریخ دقیق برای برگزاری احتمالی وجود دارد؟ نه خیر نه. آل امریکا این پروسه صلح را یک جا با حکومت افغانستان مشترکاً با مشوره و هماهنگ پیش میبرند. اگر نیاز باشد که یک بخش از این پروسه دیالوگ باشد، نشست ها باشد، خب دیده شود. اما تا به حال کدام تاریخ دقیق برای برگزاری این نشست وجود ندارد. انتخابات گذشته ریاست جمهوری افغانستان با ایده های تقلبی گسترده همراه بوده و هنوز نتایج اعلام نشده که باعث اعتراض برخی از نامزدان شد. آیا این روند تاثیر برای سیاست آینده افغانستان خواهد داشت؟ اول باید متوجه ازی باشیم که اعتراض چی است. یعنی بر اولین بار است که انتخابات با استفاده از یک تکنولوژی برگزار شده که به گفته خود کمیسیون انتخابات جلوگیری تقلب یا کردن یا تانستن که جلوگیری تقلب بکنه. سیستم بایومتریک آورده شد، یعنی تمام کمیشنرهای انتخاباتی توسط خود کاندیدا تعیین شده. یعنی کشورهای همکار مثل متحدین ما اونا هم رفتن بررسی کردن، نظارت کردن، دیدن که این بار پروسه به مراتب بهتر بوده. اما وقتی که اینا کاندیدای ادعا مطرح میکنه، به نظرم بهتر است که اونا برن مو قوانین و قواعد را که در انتخاب کمیسیون انتخاباتی سورا مراعات بکنه. ادعایی که خلاف اصول باشه، خلاف قواعد باشه، طبعا جای نمیگیره جزی که خود پروسه را صدمه بزنه. قرار نیست که با اعتراضات یا با اینا مشکل خود با کمیسیون حل کرده بتونه. کمیسیون انتخاباتی است هر شکایتی که دارن برن چون خود از اونا هم توسط همی کاندیدا تعیین شده مشکل خود حل کنه. خواست ما رعایت اصول است و قواعد و قوانین انتخاباتی توسط کاندیدا است. هدف از تحقیق چیست؟ خب این کمیسیون انتخابات باید جواب پاسخ بده که چی است. آیا تغییر در نگرش پاکستان نسبت به افغانستان احساس میکنید؟ خب ما بعضی اوقات موارد را متوجه هستیم که امکان داره که پاکستانی ها تغییر جهت بده. یکی از خواسته های همیشگی ما امی بوده که پاکستان نسبت به افغانستان یک سیاست مثبت دنبال بکنه. ما امیدوار هستیم که پاکستانی ها به اهداف بزرگ منطقه که همکاری های اقتصادی است، امنیت همگی است، امنیت منطقه است، اونا بیشتر توجه شود. امیدوار هستیم که شاهد اقدامات عملی باشیم. یکی از معضلهای بزرگ ما در امنیت و چالش های ما ایست که پناهگاه های طالبا هنوز هم با تأسف در خاک پاکستان است. ببخشید، مهاجرت شهروندان افغانستان و همچنین افغانهای ساکن ایران و ترکیه و پس از آن با اروپا در این اواخر افزایش یافته است و روزانه صدها مهاجر غیر قانونی افغان در ترکیه دستگیر و به مراکز مهاجرت انتقال می‌یابند. دولت افغانستان چه برنامه‌ای برای ممانعت از موج مهاجرت شهروندان خود دارد؟ خب در افغانستان ما تلاش کردیم که به هموطنان خود قناعت بدیم که مهاجرتشان یا مهاجرت غیر قانونیشان باعث میشه که خود اینا با چالش ها و مشکلات زیاد روبرو شوند. ما امیدوار هستیم که بالاخره و امنیت در افغانستان انکشاف اقتصادی باعث شود که کس مهاجر نشه. ترکیه چه نقشی در روان سال داره و مذاکرات با طالبان داره و بالاخره در بازسازی و تاثیر داره؟ روابط ما با ترکیه روابط بسیار دیرینه است، بسیار مستحکم است. ما افتخار دوستی همیشگی را با ترکیه داریم.
ترکیه یک کشور فوق العاده مهم است، یک متحد بسیار مهم ما است و میتونه که در گسترش اقتصاد در افغانستان، امنیت در افغانستان نقش بسیار کلان را بازی بکنه. ما امیدوار هستیم که همچنان حمایت ترکیه را مثل همیشه با خود داشته باشیم برای صلح و ثبات افغانستان. نقش روند صلح قلب آسیا، روند استانبول تاثیر خواهد داشت؟ قلب آسیا یک اجماع منطقی و فرا منطقی است. رئیس جمهور افغانستان پیام صلح را و پیام جلب حمایت این کشورها را برای صلح افغانستان خواهد داشت. ما امیدوار هستیم که این اجماع هم باعث یک حمایت کننده بزرگ برای پروسه افغانستان باشه و نتایج خوب را داشته باشیم. کشورهای منطقه، فرا منطقه، به ویژه ترکیه میتونن اینا که نقش بزرگ را در صلح افغانستان داشته باشه. در این اواخر آیت طالبان با جواد ظریف دیدار کرد و خودتان رو میفهمید که مذاکرات هم بین طالبا و امریکا در خطر جریان داره. این دیدارهای آیتهای سیاسی در کشورهای چین و روسیه و بالاخره ایران اینا چه تاثیری بر خب نتیجه خاصه؟ نتیجه خاص در پی نداشته. ما متاسفانه شاهد مجالس یا این برنامه ها در گذشته بودیم. تا به حال هیچ نوع کمک را در ختم جنگ در افغانستان نداشته. ما انتظار ما از کشورهای منطقه ای است که از برنامه های صلح حکومت افغانستان حمایت بکنند. باعث یک کشور و اصول روابط بین الملل به ویژه قواعدی که برای این موارد اصول در نظر گرفته شود. اما به هر حال حکومت برای صلح برنامه داره. ما از ایران و سایر کشورها انتظار داریم که از دولت افغانستان حمایت بکنه و روابط دولت محور باشه، دولت به دولت باشه. و بالاخره گروه طالبا وادار به این شود که وارد مذاکره مستقیم با حکومت افغانستان شود. بسیار تشکر. صدیق حسین محترم، خبرگزاری آناتولی ترکیه عکس‌های ساله در رای گذاری گذاشته، تقریبا از ورزش و از سیاست و از تصاویر خبری سه کاتگوری این به مقامات و به چیزا نشان میده تا وقتی که یک ووت بکنه رای بده. کامپیوتر باز است، اما کامپیوتر رو بیارم یک رای میتونی یک اکس بدی.